خب امروز موضوع جدیدی رو میخوایم شروع بکنیم که در واقع بیش از مباحثی که تا اینجا درس داشتیم مختص فایننس هست و اونم بحث سری های زمانی هست. البته شاید تو درس اشاراتی بهش داشتیم، ولی در واقع از جلسه امروز ما بررسی کامل و جامعی از این سری های زمانی رو و روش های مختلفی که بر میکرده مختلفی که برای تحلیلشون وجود داره رو خواهیم داشت. به طور کلی بیشتر داده هایی که ما توی مالی باهاشون سر و کار داریم داده های سری زمانی هستن یا تایم سریز هستن. منظور از سری زمانی هر داده دنباله ای هست که در طول زمان در واقع جمع آوری شده. اون دیتا ممکنه مثلا قیمت یک دارایی باشه، یه سهام باشه یا هر چیز دیگه، یا ممکنه مثلا تعداد معاملات انجام شده در یک دارایی خاص در یک بازار خاص باشه. و اینا مثال های مالی بود. مثال های غیر مالی هم که فراوان، هر نوع داده‌ای که در طول زمان با یک ساختار در واقع ترتیبی در واقع داره جمع‌آوری میشه، حتی بعضا ممکنه اون داده ساختار ترتیبیش هم لزوما زمانی نباشه، ولی بیشتر مثال های ما همینطور هست. اینها به اصطلاح تایم سریز گفته میشه. و خب حوزه قدیمی هست مطالعه تایم سریز ها و بسیاری از در واقع ایده های آماری از این حوزه در واقع برگرفته شده. و البته در سالهای اخیر با توجه به رشد روش‌های تحلیل داده مبتنی بر یادگیری ماشینی و غیره، این حوزه هم البته دستخوش پیشرفت‌ها و تغییراتی شده و خیلی از روش‌های یادگیری ماشینی در زمینه تحلیل داده‌های سری‌های زمانی هم وارد شدن که ما به برخی از اونها هم اشاره خواهیم کرد. اما همچنان روش های در واقع کلاسیک سری های زمانی هم اهمیت بالایی دارن. در بیشتر موارد همچنان از این روش به عنوان بنچمارک یعنی مقایسه روش های جدید و ارزیابی عملکردشون استفاده میشه و به همین دلیل به هر حال برای فردی که تو حوزه تحلیل داده مالی کار میکنه آشنایی با این روش های کلاسیک هم مهم هست. به هر حال ما تو این چند جلسه هم روش کلاسیک رو خواهیم گفت، هم روش جدیدتر رو، و در واقع خواهیم دید که خیلی از روش ها در واقع ابزارها همون ابزارهایی که تا اینجا درس دیدیم، فقط تو یک چارچوب جدیدی باید ازشون استفاده بکنیم. خب این کتابی که منبع این چند جلسه هست که البته به طور کامل پوششش نمیدیم، کتاب خیلی مفصلیه، به طور گزینشی برخی از بخش‌ها رو پوشش خواهیم داد. کتاب استانداردی هست که در زمینه سری های زمانی مالی در واقع تدریس میشه از آقای تسای و کتاب خیلی کاملیه و احتمالاً شاید به عنوان منبعی برای مباحثی که توی مثلا پایان‌نامه‌تون یا مقالاتون برمیخورید منبع مفیدی باشه مستقل از درس ما. خب حالا کاری که امروز میکنیم، امروز در واقع بیشتر میخواییم اون چارچوب کلی فصل یک رو امروز خواهیم گفت که ترکیبی از پیش نیازهای ادامه درس هست و چارچوب و فریمورک کلی که تحلیل سری های زمانی درش انجام میگیره و نوتیشن و نمادگذاری هایی که ما میخوایم ازشون استفاده کنیم. بنابراین امروز همچین حال هوایی بیشتر داره، بحث ها کلیه، متد خاصی رو امروز مطرح نمی کنیم، ولی با اصطلاحات و نمادگذاری ها و چارچوب این حوزه آشنا میشیم و بعد از جلسه بعدی شروع میکنیم روش های مختلف رو خواهیم گفت و پیاده سازی میکنیم و با هم مقایسه میکنیم. خب
یه تفاوت اساسی که از اینجا به بعد درس شاید با مباحثی که تا اینجا داشتیم خواهد داشت وجود همون پارامتر زمانه، پارامتر تی، اندیس تی که توی دیتا هم هست. تا اینجا کار ما همیشه صحبت از سمپل وقتی می کردیم به عنوان مثال، مثلا همین مسئله قیمت گذاری مسکن رو در نظر بگیرید که ما می‌خواستیم از روی فیچرهایی قیمت مسکن رو مشخص کنیم. اونجا دیتای ما تشکیل شده بود از تعداد زیادی سمپل که اون سمپل ها کاملا مستقل از هم بودن، یعنی سمپل هایی بودن که از جاهای مختلف دیتا جمع آوری شده بود، خونه های مختلف با مشخصات مختلف و قیمت هاشون، و ما مدلمون رو روی اون دیتا ست در واقع ترین میکردیم. اما توی سری های زمانی دیتا ست ما همیشه یه اندیس تی داره و این ترتیب زمانی اون اندیس تی خیلی مهمه دیگه. ما قاعدتا نمیتونیم به عنوان مثال سمپل هایی که میگیریم برای ترین کردن مدلمون و بعد برای تست کردن مدلمون کاملا رندوم مدل خواه باشه، اون ترتیب زمانی باید حفظ بشه. ما تو سری های زمانی هدفمون پیش بینی آینده است، این جهت زمان دیگه مهم میشه. باید از قاعدتا داده های گذشته به عنوان داده های ترین استفاده کنیم برای پیش بینی داده های آینده، برعکسش معنادار نیست. این تفاوت رو پس در ذهن داشته باشیم که در واقع تفاوت جدی هست که ایجاد میشه اینجا. خب بریم پس سراغ فصل یک. خب یه مقدار راجع به ریترن، انواع مختلف ریترن یا بازده اینجا صحبت میکنه، چون در واقع عمده سری های زمانی مالی که ما بررسی میکنیم سری زمانی قیمت هستن. برای که مهمی که هست اینه که تو بیشتر روش ها ما به جای اینکه خود قیمت رو پرایس رو بخوایم تحلیل بکنیم، بهتره که ریترن یا بازده رو تحلیل بکنیم. و حالا اشاره خواهم کرد که به چه دلیلی، ولی نکتهش اینه که اون چیزی که توی تعیین کننده در واقع سود و زیان یک سرمایه گذاری هست همون بازدهشه یا ریترنشه. متا ریترن هم تعاریف مختلفی داره که اینجا اونا رو میبینیم و لازم هست که این تعاریف رو بدونید. هر موقع که در واقع یک روش تحلیل داده مالی رو مشاهده میکنید باید ببینید که دقیقاً چی رو داره پیش بینی میکنه، چه بازدهی، بازده خالص، ناخالص، لوگاریتم بازده و غیره. خب ساده ترین نوع ریترن اینجا نمادی که ما به کار می‌بریم برای پرایس، قیمت، پی تی بزرگه. پس پی تی قیمت یک دارایی مثلا یه سهام در زمان تی. اندیس زمانمون میتونه نشون دهنده روز باشه، سال باشه، ثانیه باشه، هر چیزی میتونه باشه بسته به اینکه تایم فریم اون دیتایی که داریم بررسی میکنیم چی باشه. خب حالا ما یه تایم فریم رو فیکس میکنیم و بعد میگیم که در تیومین دوره زمانی قیمت اون دارایی چیه، اینو با پی تی بزرگ نشون میدیم. بازده ناخالص دارایی رو از در واقع زمان تیمن های یک به زمان تی به این صورت تعریف میکنیم، پی تی تقسیم بر پی تی منهای یک، که حالا گاهی هم به صورت درصدی بیان میشه گاهی هم نه به صورت عددی بیان میشه. بهش میگیم بازده ناخالص به خاطر اینکه نشون دهنده سود و زیان نیست. اگه شما اینقدر پول داده باشین در زمان قبلی مثلا این دارایی رو خریده باشین، الان ارزش داراییتون شده پی تی، بنابراین اصل و سود پول رو نشون میده، برای همین بهش میگن ناخالص، گراس ریترن. حالا اگر بخوایم بازده خالص رو به دست بیاریم کافی منهای یکش بکنیم. خب یا به عبارت دیگه مخارج مشترک که بگیریم میشه سود و زیان ما تقسیم بر سرمایه اولیه ای که دادیم برای خرید اون دارایی، که اینو با آرتی بزرگ نشون میدیم. این هم گاهی به صورت درصد ممکنه بیان بشه، مثلا 20% یا عددی مثلا 2%. خب این میشه مفهوم بازده خالص یا بازده ساده
تک دوره ای. چرا میگیم تک دوره ای؟ چون فقط از زمان تیم نهایی تا تیر رو ما در نظر گرفتیم. خب نمادگذاری بعدی که به کار میبریم در واقع بازده چند دوره ای هست. بازده چند دوره ای یعنی چی؟ فرض کن ما میخوایم ببینیم بازده مثلا در دوره کاتایی منتهی به زمان تی بازده دارایی چقدر بوده. یعنی چی؟ یعنی از زمان تی منهای کات تا زمان تی. خب قاعدتا باز به صورت ناخالص اگه بخوایم بنویسیم میشه پی تی تقسیم بر پی تی منهای کا، که اگه منهای یکش کنیم میشه بازده خالص که با آر تی براکت کا مثلا نشونش میده. یعنی بازده کا دوره‌ای منتهی به زمان تی، که اینو میتونیم بر حسب بازده های تک دوره‌ای هم بنویسیم. در واقع به شکل حاصل ضرب اینجوری میشه نوشتش، حاصل ضرب بازده های ناخالص تک دوره ای از زمان تیم های کاتاتی که بازده هم هست. به نوعی بازده های تک دوره ای داره نشون میده که سرمایه شما چند برابر شده در هر واحد زمان. وقتی اینا رو ضرب کنیم پشت سر هم میشه از اول تا آخرش در واقع چند برابر شده. که بر حسب بازده های خالص هم اگه بخوایم بنویسیم هر کدوم از اینا میشه یک به علاوه بازده خالص و یه همچین حاصل ضربی میشه. خوب نمیبینیم؟ بزنید من چی کنم؟ خب همش منتجا نمیشه، سب کنید ذره. الان خوبه؟ و در واقع گفتیم پس این میشه محاسبه بازده کادوره‌ای بر حسب بازده های تک دوره‌ای. یه نکته مهم دیگه اینه که اون مدت زمان مثلا سرمایه گذاری های مختلف با هم مساوی نیست لزوما. شما ممکنه یه سرمایه گذاری مثلا 6 ماهه داری، یه سرمایه گذاری 2 ساله داری. اینا رو چطوری با هم مقایسه پذیر کنیم؟ راهش اینه که بیایم بازده های اینها رو همه رو مثلا به صورت سالانه بیان کنیم. یعنی بگیم اگه این سرمایه گذاری سالانه بود سودش چقدر بود. یا چجوری این کار رو میکنیم؟ کافیه مثلا اینجا واحد زمانش رو سال گرفته. اگر کا سال شما یه سرمایه گذاری انجام داده باشین، بازده سالانهش اینجوری میشه که در واقع اون بازده کا سال رو در نظر بگیرید به توان یک کام برسونید و منهای یک بکنید. این منطقش چیه؟ منطقش اینه که مثلا اگر شما روی الان فرض کنیم مثلا آرکا بازده کا سال باشه، بازده خالص هم، و حالا ما هم بازده سالانه معادل اینو به دست بیاریم. بازده سالانه معادل یعنی چی؟ یعنی اینکه سالانه چه بازده ثابتی می داشت بعد از کا سال ما به بازده آرکا می رسیدیم. اگه اینو مثلا اسمشو بذاریم آر، وقتی بازده سرمایه گذاری سالانه آر هست یعنی اینکه هر سال سرمایه ضرب داره چی میشه؟ ضرب داره یک به علاوه آر میشه. و کا سال که این اتفاق بیفته یعنی انگار ضرب داره یک به علاوه توان کا میشه. ما باید اینو مساوی بذاریم با چی؟ با اون بازده کا ساله. بنابراین اینو باید مساوی بذاریم با آر کا. حالا آر را چجوری از اون به دست میاریم؟ سمت راست رو به تقبه باشیم مساوی یک به علاوه آر کا. یعنی میخوایم ببینیم تو کل کاسال چند برابر شده سرمایه همون، که الان با اگر دو طرف به توان یک کام برسونیم و بعدش اینو منهای یک بکنیم آر به دست میاریم. این همون فرمول کتاب است. پس به این صورت ما میتونیم در واقع بازده ها رو همه رو به صورت سالانه بیان کنیم یا انوالایز، که در نتیجه قابل مقایسه میشن با هم. خب این هم یک نکته.
یه راه دیگه بیانش هم که حالا به جای اینکه از حاصل ضرب و توان یک گام استفاده کنیم، اگر بیایم LN بگیریم از این بازده ها، LN حاصل ضرب رو تبدیل به جمع میکنه و اون توان یک گام رو تبدیل به یک گام میکنه. این عبارت داخلی یه چیز آشناتری میشه، در واقع میشه یه جور میانگینه اون لوگاریتم های بازده ها، و بعد منتها تهش دوباره ایو به توان اون برسونیم. این از نظر محاسباتی و از وقتها کار کردن با این رابطه چون سیگما داره به جای حاصل ضرب راحت تر است. یه نکته همینجا من به عنوان اهمیت توجه به این ریترن بگم. ببینید خیلی وقتها من دیدم در بعضی کارهای تحلیل سریال زمانی مالی، مثلا بعضا روش های پیشرفته مثل روش یادگیری ماشینی یا شبکه عصبی هم ممکنه پیاده میکنن روی تحلیل داده، منتها به یه نکته خیلی ساده توجه نمیکنن. به جای اینکه بیان ریترن رو پیش بینی کنن، بیان قیمت رو پیش بینی میکنن. وقتی شما قیمت رو پیش بینی میکنید، مثلا قیمت یک سهام رو در نظر بگیرید تو بازار خودمون، این تغییرات قیمتش مثلا در طول یک روز خب خیلی کمه، در اوردر چند درصد تغییرات روزانه. عدم توجه به اینکه ما باید ریترن رو پیش بینی کنیم منجر به این میشه که شما یه روش ماشین لرنینگی برای پیش بینی PT میزنید و بعد دقت پیش بینی رو هم نگاه میکنید، ببینید مثلا 99 درصد، بعد خوشحال میشید، میگه روش خیلی خوب کار کرده. در حالی که این باگ چیه اینجا؟ میگه که روش پیش بینی تایم سریز معمولا از هیستوری یا گذشته یا اون سری زمانی استفاده میکنن که آیندهشو پیش بینی کنن، فردا رو پیش بینی کنن. مثلا شما از PT منهای یک داری استفاده میکنی که بتونی PT رو پیش بینی کنی. نکتهش اینه شما اگر پیش بینیت از قیمت فردا همون قیمت امروز هم باشه، همینجوری 99 درصد دقت داری، چون گفتم معمولا تغییرات قیمت های دارایی ها درصدیه دیگه. حالا اگر تایم فریمت پایین تر باشه، مثلا ساعتی و ثانیه‌ای باشه که خیلی هم بیشتر، مثلا تغییرات خیلی اندکه. بنابراین شما در ظاهر روشی با دقت پیش بینی خیلی خوب داری، ولی عملا اون روش پیشرفته ات کاری که میکنه اینه که میگه PT همون PT منهای یک و در ظاهر دقت خوبی هم برای پیش بینی داره. بنابراین دقت بالای پیش بینی برای پرایس هنری نیست، ولی ریترن چرا؟ ریترن چرا مهمه؟ به خاطر اینکه ریترن شما هست PT منهای یک، شما اثر قیمت روز قبل رو به نوعی حذف کردی از تو ریترن. اگر ریترن رو با دقت 70 درصد هم شما بتونی پیش بینی کنی، این یه روش پیش بینی خیلی خوبه، یه روش پیش بینی خیلی خوب برای قیمت هست. حالا تو طول درس روش مختلف رو مقایسه میکنیم و خواهیم دید، ولی اصولا پیش بینی ریترن دقت با دقت بالا خیلی مقدور نیست اصلا با پیش رفتن این روش ها. پیش بینی بازه های زمانی کوتاه دقیقه بلند، مثلا ما بگید توی یه ماه آینده اینقدر خوب می‌کنیم، بچه‌ها به جواب منطقی‌تر یا بهتر یا مثلا فردا بستگی داره دیتاتون چی باشه. اگر فرکانسی دیتات مثلا ماهانه باشه، خب شما ماه بعد رو می‌خوای بر اساس این ماه و ماه‌های قبلی پیش بینی کنی. اما اگر دیتات روزانه باشه، شما معمولا می روز بعد و بر اساس امروز و روزهای قبل پیش بینی می‌کنی. اما اگر دیتا روزانه باشه و شما بخوای یه ماه بعدو پیش بینی کنی، یعنی شما 30 تا پیش بینی یه روزه رو به نوعی باید بذاری پشت هم. قاعدتا هر چی زمان بیشتر بگذره پیش بینی ضعیف‌تر میشه دیگه، خطا بالاتر میره. معمولا همون اولین دوره بعد از لحظه زمان حال رو در واقع میان پیش بینی میکنن. یه ماه پیش بینی کنی، بعد ماه‌های قبل نگاه کنی. آره، بعد احتمال. نظری ندارم واقعا، چون در جهت دیگه هم میشه اینطوری تحلیل کرد که تغییرات بلند مدت بیشتر کمتر تحت تاثیر نویز های موقتی و مثلا هیجانات زودگذره تا مثلا اتفاقاتی که به طور لحظه‌ای تو بازار میفته، ولی اینا همش حرفه تا زمانی که رو دیتا تست نشه. واقعا
یعنی ممکنه حرف شما درست باشه، ولی خوشبختانه ما دیتا داریم، ما میتونیم دیتا تست کنیم ببینیم دیگه. خب این هم از این نکته. حالا مفهوم ریترن لوگاریتمی یا لوگ ریترن که اینجا هم یه اشاره‌ای بهش کردیم، اینو میخوایم در واقع بگیم توجیهش چیه و اهمیتش چیه، چون خیلی جاها شاخصی که باش کار میکنن ریترن لوگاریتمی، بازده لوگاریتمی هست. این برمیگرده توجیهش به مفهوم در واقع سود مرکب. ببین توی محاسبات مثلا مربوط به سود بانکی، ما وقتی میگیم مثلا نرخ سود فلان بانک 10% مثلا سالانه هست، معناش چیه؟ وقتی میگیم مثلا نرخ سود یک عدد خاصیه مثلا آر هست، معناش اینه که در هر دوره زمانی، به آر بزرگ نشون بدیم بهتر، در هر دوره زمانی در واقع شما داره اون مثلا پولی که سپرده گذاری کردید در بانک آر درصد بهش اضافه میشه، در هر واحد زمانی ضرب در یک به علاوه آر میشه. در نتیجه مثلا در تی دوره زمانی ضرب در یک به علاوه آر به توان تی خواهد شد. حالا بعد بعضی از بانک ها میان میگن که ما مثلا به جای سود سالانه ماهانه سود میدیم، یعنی در پایان هر ماه اون سود رو، سود مربوط به اون ماه رو به مبلغ شما پرداخت میکنیم به سپرده شما. بعد خوبی اینه که مثلا در ماه دوم به اون سود ماه اول هم سود تعلق میگیره، در نتیجه این بهتر از اینه که بخوان آخر سال همه سود رو یک جا پرداخت کن. اگه بخوایم اینجوری حساب کنیم چی میشه؟ اون وقت مثلا بعد از یک سال، شما یک سالتون 12 ماهه، این نرخ سود آر قاعدتا تقسیم بر 12 میشه، مثلا میشه نرخ سود ماهانه، و در هر ماه این مبلغ به سپرده شما سود تعلق میگیره و در پایان یک سال مثلا همچین چیزی میشه، ضریب افزایش سپرده شما در پایان سال انفرد میشه. اولا این مفهوم سود مرکبه دیگه. سود مرکب یعنی اینکه سودی که در واقع به سود دوره قبلی، سود دوره های قبلی تعلق میگیره. حالا بعد بعضی از بانک ها میان میگن که مثلا ما روز شمار سود میدیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه سود هر روز رو در پایان اون روز حساب میکنیم و به اون سود امروز مثلا فردا هم دوباره سود تعلق میگیره. خب که اون وقت این میخوایم محاسبهش کنیم چی میشه؟ یه همین چیزی میشه، میشه مثلا اون سود 10% رو تقسیم بر 365 روز میکنن، حتی ممکن تقسیم بر 365 روز نکنن، تقسیم بر روزهای کاری بکنن، حالا قاعده شو نمیدونم، بعدش هم 365 میگیرن، بعدش اینو به توان 365 میرسن، این کار نمیکنن، آقا قسمات حساب کنن این کار میکنن، سود رو اینجوری حساب. بعد این میشه در واقع سود مرکبی که به صورت روزانه حساب شده باشه. خب و دیگه حالا میشه تصور کرد که میشه اینو ریزترش هم کرد، ساعتی و دقیقه‌ای و ثانیه‌ای و اینها. و سوال اینه که این تهش چی میشه؟ حد این فرایند چیه؟ یعنی اگر ما این 365 رو زیادتر بکنیم، 1000، 100,000، 1,000,000، به صورت لحظه‌ای انگار داریم سود حساب میکنیم و به سودهای قبلی هم داریم سود میدیم، این تهش چی خواهد شد به نظر شما؟ به این حد این فرایند میگن سود مرکب لحظه یا سود مرکب پیوسته. در نگاه اول ممکنه به نظر برسه که خب این زیاد و زیادتر میشه دیگه، یعنی این هی بیشتر و بیشتر میشه و از هر عددی ممکنه بیشتر بشه این مبلغ سود، ولی اینطوری نیست. یعنی الان اگه به صورت ریاضی هم میشه اینو حساب کرد، در واقع ما باید بیایم این قسمت بکنیم یک سال رو و بعد به توان این برسونیم دیگه و از این لیمیت بگیریم. این چی میشه؟ این لیمیت از ریاضی عمومی یادتون باشه، یه چیزایی معلومه یادتون هست ولی این به توان یه چیزایی این به توانه تلاشه خوب میکنیم ولی
همچنان باعث تأسفه. آره حالا به حال یادش میره آدم، اشکالی نداره. میشد ای به توان آر، این لیمیت میشد ای به توان آر. و از اینجاست که در واقع سرکله عدد ای توی فایننس پیدا میشه. و خیلی از مدل های فایننسی هم البته در دنیای واقعی واقعا هیچ بانکی نهادی به صورت پیوسته سود حساب نمیکنه، ولی استفاده از سود مرکب پیوسته تو فرمول ها خیلی وقتا فرمول ها رو ساده تر و تر و تمیز تر میکنه. برای همین خیلی مدل های فایننسی از اول فرض میکنن سود مرکب به صورت پیوسته داره محاسبه میشه. برای همین اگه تو فرمول های فایننسی ای دیدین، اون ای از اینجا سمیکردش داره پیدا میشه. حالا به جای یک سال اگر شما 30 سال رو در نظر بگیرید، این آره ضرب در تی میشد دیگه، یعنی در واقع تهش میشه ای به توان آر تی. ای به توان آر تی میشه سود مرکبی که در طول 30 سال تعلق میگیره با سپرده شما. اینو خودتون با ماشین حسابی بار حساب کنید بد نیست، که واقعا تفاوت روز شمار با لحظه ای بسیار اندکه. یعنی مثلا سود 10% سالانه رو شما با روز شما حساب کنی یا لحظه حساب کنی، مثلا 0.01% با هم فرق داره. برای همین اگر یه جای تبلیغ کرد که ما مثلا لحظه حساب میکنیم، بیشتر تبلیغه، خیلی تاثیر جدی نداره. ولی ماهانه با روز شما چرا؟ اون فکر کنم در حد مثلا شاید 1-2% تفاوت ایجاد بکنه سالانش. حالا اینو گفتیم که بگیم، میخوام الان برسیم به مفهوم بازده لوگاریتمی. ما اونجایی که اومدیم بازده سالانه معادل رو حساب کردیم، فرضمون این بود که سود مرکب حساب نمیشه، سالانه در پایان هر سال داره حساب میشه. حالا اگر شما بخواید سود پیوسته، یعنی در واقع اینجوری بگیم بازده پیوسته معادل یه بازده سالانه رو حساب بکنی، باید چی کار بکنی؟ یه بازدهی داری سالانه به اندازه آر هست، میخوای بگی که این مثل چند درصد سود سالانه است که به صورت پیوسته پرداخت میشه. باید آر رو مساوی با چی بذاری؟ آر رو مساوی در واقع 1 به علاوه آر رو باید مساوی با ای به توان آر بذاری. یعنی شما میخوای بگی اگر سود مثلا نرخ سود سالانه آر کوچیک باشه ولی به صورت لحظه ای پرداخت بشه، در پایان سال سپرده چند برابر میشه؟ ای به توان آر برابر میشه. حالا اینو بیام مساوی بذارم با 1 به علاوه آر بزرگ که اون سود سالانه مثلا سرمایه گذاری هست. از این میرسیم به اینکه اون آر کوچیک باید باشه ln 1 به علاوه آر. بنابراین که به این میگن بازده لوگاریتمی. بنابراین وقتی ما بازده لوگاریتمی یه سهام رو حساب میکنیم، انگار داریم میگیم که سود این سهام معادل با سود پیوسته چند درصد، سود لحظه‌ای چند درصد. این فقط یکی از مزایای در نظر گرفتن بازده لوگاریتمی. البته یه مزیت دیگه‌ش هم از نظر محاسباتیه که بهش هم اشاره کردیم. وقتی شما با رو مثلا شما سهام داری، سود مثلا بازده سالانه شده آر بزرگ، خب شما میخوای بگی که این معادل با چه سود بانکیه، چه سود بانکی پیوسته ای، باید یکی بر آر بزرگ مساوی ای به توان آر کوچیک بذاری دیگه. اون آر کوچیک میشه اون سود معادل بشه. البته یه نکته خیلی مهم هم اینه که وقتی آر عدد کوچیکی باشه، نزدیک صفر باشه، بسته تیلور تا ln یا همون لوگاریتم به ما میگه که این تقریبا همون آره. بنابراین برای عددهای کوچیک بازده لوگاریتمی و بازده معمولی خیلی فرقشون کمه. مثلا سودهای از اردر 1-2% مثل سود روزانه سهامه، شما چه لوگاریتمی حساب بکنی چه خودش حساب کنی خیلی فرق نداره. مثلا 1% اگه حساب کنی ln 1 به علاوه 1/100 مثلا چی میشه؟ بذار حساب کنم.
عدم یک و یک صدم میشه 0.009، 1000 یعنی فرق داره با 1%. اگه کوچیکتر باشه فاصلش کمتر هم هست تقریبا. وقتی که آره کوچیک چی داره به ما میگه؟ آره کوچیک اینو میگی؟ آره کوچیک یه جور نرخ بازده معادله. خب که اگر یه بانکی می بود که به صورت لحظه‌ای به شما سود میداد، سودش چند درصد می بود مثل این سهام به شما سود میداد؟ یه لحظه، نه توی لحظه، توی همون بازه زمانی که شما مثلا سهام رو در نظر گرفتیم. مثلا سهام اگه سودش روزانه است، خب شما میخوای ببینید یه بانکی اگر به نرخ سود آره کوچیک سود بده در طول یک روز سودش چقدر باشه که بشه آره بزرگ، نرخ سودش چقدر باشه تا سود یه روزش بشه آره بزرگ. البته واحد زمانیه این آره بزرگ هرچی باشه، آره کوچیک هم همونه. اگه آره بزرگ رو روزانه شما داری میگیری، آره کوچیک هم بر حسب روزانه میشه، یعنی انگار سود آره کوچیک روزانه است که به صورت لحظه ای پرداخت میشه. اگه آره بزرگ سالانه باشه، آره کوچیک هم سالانه. همه اینا یه اندازه تی دارن، ما فعلا فقط تو یک لحظه خاص از زمان در نظر گرفتیم. خب خلاصه پس این میشه تعریف در واقع بازده لوگاریتمی، که از این به بعد هم ما از این نماد استفاده میکنیم. هر وقت آر کوچیک میگیم منظور بازده لوگاریتمیه، وقتی آر بزرگ میگیم منظور بازده عادیه. اگه یادمون بیاد یه که بله به آر تی میشد همون قیمت امروز به قیمت دیروز، که اگه الان بگیریم ازش میشه الان پی تی بزرگ منهای الان پی تی منهای یک بزرگ، که قیمت های لوگاریتمی رو هم با پی تی کوچیک نشون میدیم، لوگاریتم قیمت رو در واقع. یه نکته مثبت دیگه باز در واقع قیمت لوگاریتمی این هست که مثلا قیمت خب هیچ وقت منفی نمیتونه باشه. خب این یه مقدار ما رو در استفاده از مدل های ریاضی محدود میکنه، چون یه سری مدل های آماری هست که به هر حال مثلا توش منفی میشه، بیشتر مدل ها اینطوریه، اون کمیت مورد مطالعه میتونه منفی بشه اما قیمتش وقت نمیتونه منفی بشه. ولی وقتی شما با قیمت لوگاریتمی کار کنید خوبش اینه که مشکلی پیش نمیاد، قیمت لوگاریتمی میتونه منفی بشه و تناقضی وجود نداره. حالا بازده لوگاریتمی رو هم میشه به جای تک دوره‌ای کادوره‌ای گرفت. یه خوبی که داره چون بازده ساده کادوره‌ایش میشد ضرب بازده تک دوره‌ای، وقتی لوگاریتم میگیریم ازش میشه جمع بازده لوگاریتمی های تک دوره‌ای. بنابراین بازده کادوره‌ای لوگاریتمی میشه جمع بازده لوگاریتمی های یک دوره‌ای از تیمن های کا تا تی. ها بله خوب الان. خب این هم از این مفهوم. حالا دیگه اینا رو سریع فقط با هم مرور کنیم، نکته خاصی خیلی نداره. اینجا راجع به این صحبت میکنه که حالا ما فرض کنیم N تا asset داریم، N تا دارایی داریم و یک پورتفوی از اینا تشکیل دادیم که وزن دارایی آیوم یا سهام آیوم WI باشه. در اون صورت بازده پورتفو رو وقتی در نظر بگیریم که با آر پی و تی نشون میده، بازده پورتفو در زمان تی، این میشه میانگین وزنداری از بازده اون سهام ها. آر آی تی اینجا نشون دهنده بازده سهام آی تو زمان تیه، توی دوره تیه. مثلا اگر نصف نصف شما بین دو تا سهام تقسیم کرده باشین پورتفوتون رو، بازده پورتفوتون هم میشه میانگین بازده اون دوتا. اگر وزنها دبلیو آی باشه دیگه میشه میانگین وزندار با همین وزنهای دبلیو آی. اینجا مثلا
محاسبه بازده پورتفو چون به صورت جمعی هست خیلی با بازده لوگاریتمی سازگار نیست. برای این رابطه بر بازده لوگاریتمی برقرار نیست، یعنی بازده لوگاریتمی پورتفو نمیشه میانگین وزندار بازده لوگاریتمی سهام ها، خاطر اینکه شما برای بازده لوگاریتمی پورتفو باید اول بازده لوگاریتمی سهام ها رو ای به توانشون برسونید که بشه بازده عادی، بعد اونا رو میانگین بگیرید و این کار رو نمیشه اول میانگین گرفت بعد ای به توانشون، اینا با هم جابجا نمیشن. برای همین این رابطه برای بازده لوگاریتمی تقریبیه. این هم از این نکته. اینجا راجع به سود تقسیمی صحبت میکنه که البته تو تحلیل داده های مالی خیلی مهمه، یعنی ما هر موقع میخوایم که مثلا قیمت های سهام رو بررسی بکنیم اگر حواسمون به در واقع پرداخت سود تقسیمی نباشه به مشکل میخوریم. سود تقسیمی سودی است که شرکت های سهامی هر چند وقت یه بار طبق تصمیم در واقع مجمع عمومیشون به سهامدارشون پرداخت میکنن. مثلا میگن هر کسی که هر یه سهمی که داره مثلا نفری چه میدونم 100 تومن بهش میدیم سود، که این سود در واقع از محل سود اون شرکت در اون مقطع زمانی پرداخت میشه. و اتفاقی که میفته اینه که اینجوری نیست که یه شبه کسی که اون سهامو داره 100 تومن گیرش بیاد. در عمل اتفاقی که میفته اینه که بعد از پرداخت سود تقسیمی قیمت سهام اتوماتیک به همون مقدار سود پرداخت شده کم میشه و یعنی چیز طبیعیه که خود بازار هم اینو میفهمه. وقتی من همون سهام دیشبو دارم فقط 100 تومنم شرکت به من داده، پس قاعدتا ارزش این سهام با 100 تومن کم شده باشه، چون در یک شب که تو اون شرکت اتفاق خاصی نیفتاده. بنابراین با کاهش قیمت سهام در اون یک روز اون سود تقسیمی جبران میشه. خیلی وقتا هم البته سهامدار ممکنه اون سود تقسیمی رو که میگیره با همون بیاد سهام شرکت رو دوباره بخره و من اتفاقی که میفته سود قیمت سهام شرکت کم میشه ولی تا سهامی که اون سهامدار داره بیشتر میشه، به نحوی که عملا ضربش همونه. خب حالا اینجا داره میگه که وقتی ما سود تقسیمی هم داریم تو محاسبه بازده خلاصه اونو باید لحاظ بکنیم دیگه، یعنی بازده از تی منهای یک تا تی اگر در زمان تی سود تقسیمی پرداخت شد میشه قیمت به علاوه سود تقسیمی تقسیم بر قیمت دیروز بقیه محاسبه. یه مفهوم دیگه هم بازده مازاد هست یا اکسس ریترن. این هم بعضی وقتا در واقع چیزی که برای ما مهم هست از یک سرمایه گذاری بازده مازادشه. مازاد بر چی؟ مازاد بر یک سرمایه گذاری پایه، مثلا مازاد بر سود بانکی. مثلا شما اگر در شرایط الان که مثلا فرض کن 20% سود ممکنه بانک ها بدن بلند مدت، اون وقت اگر سرمایه گذاری داشته باشی که 15% سود بده درست سود داده ولی خب میذاشی تو بانک بیشتر سود میکردی. بنابراین اون چیزی که مهمه اینه که چقدر اضافه بر اون سود بانکی در واقع سرمایه گذاری شما داره سود میده. حالا ممکنه تو کشور دیگه به جای سود بانکی بیان مثلا قیمت اوراق قرضه رو در نظر بگیرن به اون سرمایه گذاری پایه. حالا اینجا اونو با R0T نشون داده و میگه بازده مازاد رو ما تعریف میکنیم بازده سرمایه گذاری منهای اون بازده اون سرمایه‌گذاری پایه که مثلا بازده دتی نشون میده. اینم برای لوگاریتم میشن میشه همین رو تعریف کرد. تو بعضی از مدل ها هم به هر حال بازده مازاد رو میان در واقع تحلیل میکنن. خب این یه توضیحاتی راجع به مفهوم بازده بود. یه ویژگی راجع به توزیع بازده ها هم اینجا صحبت بکنیم راجع بهشون، چون توی مدل های سری زمانی خیلی مهم هست. اولا نوتیشنی که ما از این به بعد داریم اینه که فرض میکنیم n تا asset داریم، n تا دارایی داریم، t بزرگ دوره زمانی هم در واقع میخواییم اینا رو توشون سرمایه گذاری کنیم. بنابراین دیتایی که ما داریم مثلا بازده لوگاریتمی که داریم RIT خواهد بود برای سهام آیوم در زمان T، اینها رو داریم. یا معادلن با
بازده های عادیشون رو داریم یا مثلا بازده مازاد، فرق نداره، اینا همه با هم معادل هستن. اینجا یه مروری روی آمار احتمال مقدماتی میکنه که ما اینا رو رد میشیم تا به توضیح و مفهوم میانگین و واریانس و حالا اسکیونس و کرتسیز هم یادآوری بشه بعد نیست. میانگین و واریانس تقریبا میدونیم نشون دهنده چیه. اسکیونس در واقع به توان سوم اون متغیر تصادفی ربط داره و به نوعی نشون دهنده عدم تقارن اون توضیح هست. به این معنی که اگر مثبت باشه معنیش اینه که اون توضیح به سمت راست کشیده شده، اگر منفی باشه یعنی به سمت چپ کشیده شده. معنیش اینه که مثلا اگر این نشون دهنده یه ریترن باشه، اسکیونس مثبت یعنی احتمال ریترن های خیلی خیلی بزرگ، خیلی خیلی مثبت وجود داره. اسکیونس منفی یعنی احتمال ریترن های خیلی خیلی منفی وجود داره. یه شاخص دیگه هم کرتسیز هست که اینجا با که اون متغیر تصادفی یا اون متغیر نشون میده که این به توان چهارم متغیر تصادفی مربوطه. این نشون دهنده چیه؟ این دیگه چون توانش زوجه مثبت و منفی براش فرقی نداره، به طور کلی داره میگه که احتمال ریترن های خیلی دور از میانگین چقدره. به نوعی نشون دهنده دوم اون توضیح هست. هرچون اون دوم اون توضیح پهن‌تر باشه به اصطلاح، یعنی احتمال ریترن های خیلی دور از میانگین وجود داره، احتمال رخ داده خیلی خوب یا خیلی بد در واقع وجود داره. برای این که ایکس هم بزرگ بودنش به معنی پهن بودن دوم اون توضیح هست. بعضی توضیح ها مثل توضیح نرمال دومشون خیلی باریکه، یعنی خیلی سریع به صفر میل میکنه، یعنی احتمال عدد خیلی بزرگ یا خیلی کوچیک تو توضیح نرمال خیلی کمه. شما 1000 تا سمپل از یه توضیح نرمال استاندارد بگیری، بعیده هیچ کدومشون مثلا از 4 بیشتر باشه. 1,000,000 تا بگیری مثلا بعیده از 5 6 از 10 بیشتر باشه. مثلا این پدیده در واقع باریک بودن دوم اون توضیح رو نشون میده. حالا این همه شاخصاییه که ما میتونیم برای توضیح های تئوری که میشناسیم محاسبه کنیم، مثلا توضیح نرمال. از اون طرف هم برای داده های واقعی محاسبه کنیم، برای مثلا بازده قیمت سهام ها، و ببینیم آیا واقعا این تصور ما که مثلا این توضیح مدل خوبی برای بازده اون سهام هست تصور درستی هست یا نه، که حالا جلوتر راجع به این صحبت میکنیم. خب این هم یادآوری اسکیونس و کرتسیز بود. توی چی؟ بله، از چی استفاده نمیشه؟ از دنباله ها استفاده نمیشه؟ ما از دنباله ها، ها ها بله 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 آره، یکم جلوتر راجع به ویژگی های تجربی بازده ها که صحبت میکنیم به اون اشاره میکنم. بله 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 اینجا داره توضیح میده که چطوری ما با داشتن یک تایم سریز میتونیم این به اصطلاح گشتاورها رو، مومنت های اون رو حساب بکنیم. نمادی که برای میانگین به کار میبریم ما میو هست. وقتی میخوایم بگیم این میانگین از روی داده های واقعی حساب شده، یه حد میذاریم بالاش و بهش میگیم میانگین نمونه ای یا سمپل مین. که خب چجوری حساب میشه؟ هیچی، میایم اون مثلا بازده های، حالا این میتونه بازده باشه یا هر چیز دیگه، هر سری زمانی، در طول اون زمان، در طول اون تی واحد زمانی میانگین میگیریم، میانگین ساده میگیریم ازش. سمپل واریانس هم همینجوری حساب میشه. در واقع ما میایم اول سمپل مین رو حساب میکنیم. سمپل واریانس قراره نشون دهنده پراکندگی حول میانگین باشه دیگه. بعد میایم اونو منهای میانگین میکنیم، به توان دو میرسونیم و تقسیم بر تی منهای یک میکنیم. این که تقسیم بر تی منهای یک میکنیم هم واردش نمیخوایم بشیم فلسفهش، ولی این هست که به عنوان یک برآوردگر آماری باعث بشه که بایاسی نداشته باشه این برآوردگر. اگر تقسیم بر تی بکنیم بایاس خواهد داشت مقدار اندکی، ولی در نظر داشته باشیم وقتی تی عدد خیلی بزرگیه، تقسیم بر تی و تقسیم بر تی منهای یک خیلی تفاوتشون اندکه، پس خیلی مهم نیست. اما به هر حال تعریف ریاضی واریانس نمونه‌ای به این صورت هست. اسکیونس نمونه ای هم میشه همینجوری تعریف کرد. اسکیونس رو تو فارسی بهش میگن چولگی، چولگی نمونه ای.
هر جا که امید داریم تو تعریف این گشتاورها، اون امیده تبدیل به میانگین معمولی میشه. مثلا تو تعریف اسکیونس ما داشتیم امید x منهای میو به توان 3 تقسیم بر سیگما 3، اینجا اون x منهای میو امیده در واقع تبدیل شده به سیگما و یه تقسیم بر تی هم باید بذاریم که البته مثل واریانس به جای تی تقسیم بر تی منهای گذاشت و همچنین گرتسیز نمونه ای. خب پس چی شد؟ ما میتونیم وقتی یه مدلی برای توزیع بازده ها داریم، میتونیم هم از روی مدل این گشتاورها رو حساب کنیم و هم میتونیم از روی دیتا این گشتاورها رو حساب بکنیم و اصلا خود تطابق دادن اون گشتاورهای نمونه ای و گشتاورهای تئوری یکی از روش های پیدا کردن پارامترهای اون توزیعه. خود این روش یکی از روش های معروفه، بهش میگن روش گشتاوری. خب حالا از روی اینا رد میشیم، اینا رو فعلا نیازی نداریم. این کتاب البته با نرم‌افزار آر همه تحلیل رو انجام میده، ولی ما همین کار رو با پایتون خواهیم کرد. تو تحلیل داده آر و پایتون دوتا نرم‌افزار خیلی معروف هن دیگه، البته هر کدوم هم در یک کامیونیتی های خاصی طرفدار بیشتری دارن. مثلا در بین آماردان ها نرم‌افزار آر طرفدارش بیشتر، در بین مهندس ها پایتون طرفدارش بیشتر، ولی قابلیت هاشون تو اون کاری که ما میخوایم انجام بدیم مثل همه، خیلی تفاوتی نداره. ولی مثلا تو حوزه‌های دیگه قابلیت ها متفاوته دیگه. مثلا میگم در زمینه دیپ لرنینگ، خب خصوصا برای کاربردهایی مثل پردازش تصویر، پردازش زبان طبیعی و غیره، مثلا آر برای همچین چیزی طراحی نشده. حالا شاید قابلیتش داشته باشن، ولی اصلا برای اینا طراحی نشده، ولی پایتون تو اون زمینه خیلی خوب. اما توی تحلیل سری های زمانی، مثلا توی تحلیل داده های عادی، خیلی شاید قابلیتشون فرق نکنه. خب حالا اینجا توی این بخش یه چارچوب کلی برای در واقع تحلیل سری های زمانی میخواد بده، که منظور از یک مدل برای سری های زمانی چیه. ما توی تحلیل داده مثلا توی مسئله رگرسیون یا توی مسئله کلاسیفیکیشن قبلا به این شکل میومدیم یه چارچوب کلی تعریف میکردیم، میگفتیم که یک متغیرهای پردیکتوری داریم، یه متغیر که اینا پیش بینی گران، یه متغیر هدف داریم که مثلا با وای نشونش میدیم و یه سری هم پارامتر داریم که با تتا نشونش میدیم. و میگفتیم در واقع اون مدل ما عبارت است از یک توضیح روی وای ها به شرط اون پردیکتور ها و اون پارامتر تتا. اینجا هم کمابیش همونه چارچوب کلی. حالا اولا نوتیشنش اینجوریه که اون متغیرهای کمکی رو با وای نشون میده، متغیر پیشبینیگر رو. متغیر هدف رو اینجا فرض کرده ریترنه، و نه فقط ریترن یک دوره، بلکه ریترن کل تی دوره و همچنین هر انت سهام، که این در واقع باعث میشه انتی تا متغیر شما اینجا داشته باشید. اون چیزی که ما میخوایم مدل بکنیم توی یک مدل سری زمانی، توزیع توأم همه این بازده ها هست به شرط اون متغیرهای کمکی و پارامترهای مدل ما. حالا اون متغیرهای کمکی چی میتونه باشه؟ گاهی مثلا اینا در واقع شاخصهای اون محیط یا اون بازار یا اون اقتصادی هست که در واقع ما داریم توش مطالعه میکنیم. ممکن اینا مثلا شاخصهای اقتصاد کلان باشه، ممکن اینها شاخص های خارج از بازار باشه که رو بازار اثر میذاره، مثلا اخبار و غیره. ممکنه مثلا شاخص دارایی های غیر از اون دارایی های مورد نظر ما باشه. مثلا ما داریم سهام ها رو بررسی میکنیم، بیایم مثلا قیمت
چه میدونم نفت و طلا و دلار و اینا رو هم به عنوان شاخصهای کمکی بیاریم بررسی کنیم. ممکن هست اصلا در واقع متغیرهای پنهانی باشه که شما مشاهده نمی کنی اونها رو، خب که اینا میشن مدلای latent variable یا متغیر پنهان که راجبش صحبت خواهیم کرد. اونها رو فعلا مدل کردی و میخوای در واقع خود اونها رو هم به نوعی برآورد بکنی. حالا تتا چیه؟ تتا دیگه پارامترهای اون مدل شماست، مثل مثلا مدل رگرسیونی که تتا میشه ضرایبتون. خب تو سری زمانی هم راجع به مدل رگرسیونی صحبت خواهیم کرد. تتا میشه ضرایب اون مدل رگرسیونی و شما هدفتون این هست که تتا رو برآورد بکنید. اگه تتا رو به دست بیارید حالا فایدهش چیه؟ اون وقت دیگه میتونید از این مدل برای پیش بینی آینده استفاده بکنید. و چارچوب کار اینه، ما یه مدل قرار میدیم که عبارت هست از یه توزیع توأم روی بازده ها به شرط اون متغیرهای کمکی و پارامترها، و بعد داده هایی که مشاهده کردیم رو میدیم به این مدل بر اساس یه معیاری، یه اپتیمیزیشنی، یه تابع هزینه‌ای یا یه خطایی، یه تابع هدفی، هرچی، یه بهینه‌سازی انجام میدیم و اون تتای بهینه رو به دست میاریم که این میشه اون پارامترهای مدل. حالا که تتای بهینه رو به دست آوردیم، از این برای پیشبینی آینده استفاده میکنیم. تا اینجا شرایط خیلی شبیه تحلیل داده‌های غیر سری زمانی هست دیگه. اون چیزی که کار رو سخت میکنه وجود اون پارامتر تی هست. این ترتیب زمانی رو ما در مدلمون چطوری میخوایم لحاظ بکنیم؟ به این صورت که اون تابع توزیع توأم رو به نوعی تجزیه ازش میکنیم همچین شکلی. این داره چی میگه؟ میگه که شما توزیع توأمتون رو به صورت گام به گام و به صورت پیشرونده در زمان میتونید تعریف بکنید. به این صورت که شما کافیه اول یه توزیع بر روی ریترن زمان یک بذارید، بعد به شرط داشتن اون ریترن زمان یک بیای توزیع ریترن زمان دو رو یه مدل براش فرض کنی و همینطور الی آخر، اینا رو ضرب کنی تو هم تا به شرط داشتن ریترن زمانهای یک تا تیمنهای یک بیای ریترن زمان تی رو براش یه مدل بذاری. هنوز ما مدل ها نگفتیم چیه ها، این خیلی چارچوب کلیه که ما قرار هست معرفی کنیم، ولی در واقع همه مدل های سری زمانی از این رویکرد استفاده میکنن. به دلیل چی؟ به دلیل اینکه مثلا فرض کن شما داری قیمت سهام رو توی 1000 روز بررسی میکنی، به قرار دادن مدل روی توزیع توأم 1000 تا متغیر تصادفی خیلی چیز پیچیده و سختیه تا به 1000 متغیر شما باید تصور بکنید، در حالی که رویکرد طبیعی تر اینه که بگی خب من میخوام هر روز رو به شرط دونستن ریترن روزهای قبل یه مدل روش قرار بدم دیگه، که اون میشه همین تک جمله هایی که اینجا ضرب شدن تو. بنابراین شما کافیه یه مدل معرفی کنی که اگر بازده روزهای قبل داشته باشی بازده روز آینده چی خواهد بود. حالا ممکنه بازده همه سهامای روزهای قبل داشته باشی، بخوای بازده همه سهامای روزهای بعد رو بدی، یا نه تک تک سهاما رو جدا براشون مدل بدی. اینا میشن سری از داشته باشی چی نداشته باشی، مثلا توی همین سهام یه تایمی هستش که سهم معامله اون بازه ها رو نداره، یعنی توی بازه یک ساله اون یه قسمت هایی از دادا دیتا نداره. بله بله. چجوری ببین اگر فقط شما یه سهام رو داری بررسی میکنی قاعدتا روزایی که اون سهام بسته است رو حذف میکنی از دیتا، یعنی فقط روزایی که سهام بازه. خب اگه ما اینو بیاییم با دلار مثلا، آره ولی حالا ممکنه شما یه مجموعه از سهام ها داری بعضیشون یه روزایی تعطیل بوده، اینجا باید یه تصمیم بگیری که اون میسینگ دیتا رو چی کار بکنی. مثلا یه راهش این هست که قیمت آخرین روزی که باز بوده اون سهامو جایگزین کنی تو روزهای خالی، یه روی کرد، ولی بستگی به هدف داری کدوم مناسب تر هست. اون دیگه تو هر مدل یه جوریه دیگه، اینجا هنوز راجع به اون صحبت نکردیم، اینجا فقط چارچوب کلی رو داریم میگیم. خیلی وقتا شما مثلا تو مدل های اتورگرسیو که اولین مدل جدی هست که معرفی میکنیم هیچ متغیر کمکی در نظر نمیگیری، فقط و فقط میخوای از روی گذشته اون سهام آینده رو پیش بینی بکنی.
این مدل اتو رگرسیو، ولی حالا بعد اون رو تعمیم میدم یا شاخص های کمکی هم بهش اضافه میکنم. خب حالا اینجا همون رابطه رو برای تابع چگالی هم به جای تابع توزیع نوشته که فرق خاصی نداره. و آره اینجا یه سری توضیح های معروفی که معمولا تو مدل ها استفاده میشه رو معرفی میکنه. اولین و معروفترینش خب توضیح نرماله که تو خیلی از کارها از جمله مثلا در مدل های پورتفولیو سلکشن که توی ریاضیات مالی یک بیشترتون دیدین فرض میشه توضیح بازده ها نرماله، از توضیح نرمال پیروی میکنه. این از جهتی خوبه چون خیلی توضیح نرمال کار کردن باهاشون راحت، جمع توضیح نرماله مثلا خواص خوبی دارن. ولی یه نقطه ضعفی هم که داره اینه که مثلا توزیع نرمال خب مقدارش از منفی بی نهایت تا بی نهایت میتونه هر عددی باشه، ولی بازده اصولا هر عددی نمیتونه باشه. بازده یک سهام در بدترین حالت منفی 100 درصده، منفی 1، یعنی فرض کن قیمتش صفر هم که بشه شما 100 درصد پولتون از دست دادید دیگه. منفی 2 که نمیتونه بشه بازده، بنابراین اصولا بازده نباید از منفی کمتر بشه. این یه ایرادیه که به مدل‌های نرمال وارده، گرچه اگر به هر حال واریانس کم باشه احتمال اینکه از منفی کم تر باشه خیلی کمه، ولی به هر حال از تئوری این ایراد بهش وارده. یه ایراد دیگه ای که وارده در واقع وقتی توزیع‌های چند دوره‌ای رو می‌خوایم در نظر بگیریم، یادتون باشه گفتیم توزیع چند دوره‌ای میشه ضرب توزیع‌های تک دوره‌ای. ضرب توزیع نرمال چیز خوبی نمیشه، هیچ توزیع شناخته شده‌ای نمیشه و محاسبه کردن باهاش خیلی سخت. جمع توزیع نرماله که چیز خوبی میشه. این هم یه نقطه ضعف دیگه این فرض نرمال بودن بازده هاست. یه فرض دیگه هم اینه که همون نقطه‌ای که اشاره شد بهش، داده های تجربی نشون میده که در واقع بازده سهام ها و کلا دارایی ها اینا کرتسیزش بالاه، دومش پهنه، یعنی احتمال مشاهده بازده های خیلی بزرگ یا خیلی کوچیک وجود داره. خب احتمالش خیلی کم نیست، برای همین ما مدل نرمال که اصولا کرتسیز کمی داره رو مدل مناسبی نباید قاعدتا بدونیم. برای یه توضیح معروف دیگه که ازش استفاده میشه توضیح لوگ نرماله. این بعضی از اون مشکلات بالا رو حل میکنه. توضیح لوگ نرمال یعنی متغیر تصادفی که لوگاریتمش نرمال باشه، یا به زبان دیگه ای به توان یک متغیر نرمال. اینو مشکل منفی بودن رو حل میکنه از لوگ نرمال برای در واقع بازده ناخالص میشه استفاده کرد. لوگ نرمال همیشه مثبته چون ای به توان یه نرماله، بنابراین دیگه هیچ وقت منفی نمیشه، اون مشکل رو نداره. و اون مشکل ضرب بازده ها رو هم حل میکنه چون وقتی شما متغیرهای لوگ نرمال رو ضرب کنی همچنان لوگ نرمال میشه، چون ای به توان نرمال هم دیگه، ای به توان نرمال ها که تو هم ضرب بشه میشه ای به توان جمع یه سری نرمال و در نتیجه همچنان لوگ نرمال هست. برای همین مدل مناسب تری هستن برای بازده، بنابراین میشه گفت که در واقع این دقت کنید این معادل با اینه که ما بگیم لوگ ریترن ها نرمالن، یعنی به جای اینکه بگیم ریترن لوگ نرماله بگیم لوگاریتم ریترن ها نرماله، یعنی بیایم با لوگاریتم بازده لوگاریتمی کار کنیم و اونا رو نرمال فرض کنیم. حالا اینجا فرمولاش هم آورده فعلا که نیاز نداریم، ولی جهت اطلاع اگه یک توزیع نرمالی داشته باشیم، یه توزیع لوگ نرمالی داشته باشیم که اون قسمت نرمالش میانگینش میو باشه و واریانسش سیگما باشه، امید اون لوگ نرماله همچین موجودی میشه، واریانسش هم همچین موجودی میشه. خیلی سخت میشه چون فقط باید انتگرالش رو آدم بشینه حساب کنه، ولی به هر حال پس میشه اینا رو حساب کنه. برعکس اون رابطه رو هم انجام داده، یعنی میگه که اگر شما متغیر لوگ نرمالتون میانگینش M1 باشه واریانسش M2 باشه، اون خود نرماله رو امید و واریانسش رو بخواین حساب بکنید به این صورت دست بیاد. یعنی اونجا ما از رو میو و سیگما امید و واریانس لوگ نرمال رو به دست آوردیم، اینجا برعکس از امید و واریانس لوگ نرمال میخوایم میو و سیگما رو به دست بیاریم. وارون همون رابطه است.
و مدل دیگه مدل های استیبل هن که اینو خیلی بارش نمیخوایم بشین فقط به گوشتون خورده باشه. در واقع استیبل ها تعمیمی از توزیع نرمال هن که اون خاصیت توزیع نرمال که جمع نرمال ها نرمال هست و اینا هم دارن، جمع توزیع استیبل استیبل، ولی یه خوبی که دارن اینه که دومشون خیلی باریک نیست، کرتسیزشون بالاست در واقع، که مثال های معروفش هم حالا یکیش توزیع کشیه مثلا، ولی توی مقالات خیلی با توزیع های استیبل با معنی ریترن زیاد کار میکنن. حالا این هم یه مدل دیگه اینجا معرفی کرده، فعلا از روش رد شیم، هم وقت لازم بود بهش خواهیم پرداخت. اسمش هم از توزیع فاینایت میکسچر. حالا اینجا اومده توزیع ها رو چند تا رو با هم مقایسه کرده، مثلا این بالایی توزیع نرماله، این توزیع میکسچره که نگفتیم، و این هم توزیع کشیه. اون نکته دوم پهن بودن یا هیوی تیل بودن در واقع این توزیع کشی به معنی توزیع استیبل رو اینجا میشه دید. الان اگه دقت کنید توزیع نرمال که اون بالایی است از همه سریعتر دومش به صفر میل میکنه دیگه، یعنی احتمال عدد بزرگ خیلی خیلی کم، ولی توزیع کشی که توزیع استیبل دومش پهن تر است. و خب خیلی نمونده در مورد مالتی وریت ریترن هم بگیم، بازدهای چند متغیره، توزیعی که تا اینجا مثلا بزنیم توزیعی تک متغیره، توزیع نرمال کشی نمیدونم غیره، ولی وقتی ما داریم یه تعدادی asset رو همزمان با هم بررسی میکنیم در هر لحظه ریترنمون یه وکتور خودش یه وکتور انبودیه، بنابراین ریترن های زمان تی رو همه رو میتونیم بریزیم توی بردار انتایی. این پریمی هم که گذاشته یعنی ترانهاده، چون معمولا وکتور ها رو به صورت ماتریس های ستونی نمایش میدیم، و با آرتی بولد نشونش میده. این آرتی بولد در واقع ریترن همه سهام های مورد مطالعه ما در زمان تی هست، یه بردار انتایی. اون وقت اون توضیح های شرطی که گفتیم باید مدلشون کنیم، یعنی بازده زمان تی به شرط همه بازده های قبلی و پارامترها، اینا دیگه توضیح های چند متغیره میشن، توضیح های برداری میشن. توضیح های برداری خیلی گزینه های محدودتری داریم توشون، خیلی از توضیح های تک متغیره معروف ورژن برداری ندارن، ولی یه سریشون هم دارن، مثل توضیح نرمال. توضیح نرمال ورژن برداری هم داره، شما میتونید یه بردار نرمال داشته باشید که اونجا به جای یک میانگین و یک واریانس شما یک بردار میانگین و یک ماتریس واریانس کوواریانس خواهید داشت. اگر از آمار احتمالیاتون باشه اون بردار میانگین رو دیگه همه رو با مثلا بولد نشون میده، میو بولد ایکس میشه بردار میانگین های اون پیتا مؤلفه اون بردار، و ماتریس سیما ایکس هم اینجا میشه ماتریس واریانس کوواریانس اون پیتا که رو قطرش واریانس های اون پیتا متغیر هست، سایر درایه هاش هم کوواریانس های دو به دوشون هست. بنابراین وقتی میایم تو توزیع نرمال چند متغیره به جای صرفا یک واریانس ان دو تا واریانس پی دو تا واریانس داریم، واریانس کوواریانس داریم، تعداد پارامترها خلاصه خیلی زیاد میشه وقتی میایم تو حالت مالتی وریت، که البته باز مشابه حالت یک متغیره میشه به صورت نمونه ای میانگین و واریانس رو حساب کرد. میانگین رو شما همینجوری میانگین میگیری، فقط باید دقت کنید که اینا بردارای مثلا n مؤلفه ای هستن. برای واریانس هم شما به جای توان دو چون اینا بردارن باید ضرب ماتریسی انجام بدید، این ماتریس سطری ضرب داره این ماتریس ستونی میشه، این ماتریس n در n میشه، و میانگین که بگیری میشه همون در واقع ماتریس واریانس کوواریانس نمونه. بعد خب یکی از اپروچ های اصلی روش لایکلی بوده، مثل مدل هایی که تا اینجا دیدیم، در واقع اینا مدل های نیمه احتمالاتی هستن که پارامترها توش تصادفی نیست ولی دیتا به شرط پارامترها تصادفیه. لایکلی بود میشه احتمال تابع احتمال یا تابع چگالی همون دیتا به شرط داشتن پارامترها، که البته این فرمول پیچیده‌ای که اینجا میبینید در واقع چیز نیست جز همون تابع چگالی نرمال، این تابع در واقع لایکلی بوده توزیع نرمال هست که اینجا. و
همچنان یکی از روش ها، حالا در ادامه خواهیم دید، هنوز خیلی کلی داریم صحبت میکنیم، همچنان یکی از روش های مرسوم برای تخمین پارامترها یا برآورد پارامترها روش ماکسیموم لایکلی بوده. یعنی ما پارامترها رو طوری مشخص بکنیم که لایکلی بوده اون مشاهداتمون ماکسیموم بشه. ولی خب توی روش های تایم سریز به دلیل تعداد زیاد متغیرات از یک تا تی بزرگ، روش ماکسیموم لایکلی بود یه چالشایی براشون وجود داره که بهش اشاره خواهیم کرد. و نکته پایانی هم اینجا یه سری ویژگی های تجربی در واقع داده های بازده رو راجع بهش صحبت میکنه که من نکات مهمش رو فقط میگم. اینجا به عنوان نمونه یه تایم سریز رو پلات کرده. این مثلا تایم سریز قیمت سهام مثلا شرکت آی بی ام هست از 1926 تا 2008. بازده سیمپل ریترن هم هست، بازده عادیش هست. رنجش اگه دقت بکنید قاعدتا باید نمیدونم سالانه حدس میزنم باشه دیتاش، نه ریزتر از سالانه است، نه ریزتر، آره محور افقی یره، ولی به نظرم تعداد دیتاش خیلی بیشتر از تعداد سال هست. الان از 1980 تا 2000 شاید ماهانه باشه مثلا، ببینم توضیح نده زیرش چرا مانتلیه. آره دیتا ماهانه رو در واقع رسم کرده، بنابراین یه چیزی حدود مثلا 80 سال، 80 ضرب در 12 مثلا 1000، 10000 تا بازه زمانی داره. بازه های ماهانش هم توی رنج منفی 12 تا 14 بوده تقریبا. این پایینی هم شاخص بورس اگه اشتباه نکنم، نه نه این لوگه، این لوگاریتم، ریترن لوگاریتم. حالا همچون که میبینید خیلی تفاوتی ندارن، خیلی شبیه هم. لوگاریتم این ماه من های لوگاریتم ماه قبل. یکی چیه؟ یکی این شاخصه، شاخص سهام. حالا بازم همون شکلی. آره میخواستم چند تا نکته که به صورت تجربی از داده های ریترن به دست میاد اینجا اشاره کرده رو ببینیم با هم تو این قسمت توضیح داده. ببین یکی میگه که همون نکته که قبلا هم گفتیم، بازده های روزانه چه برای شاخص بازار و چه برای تک تک سهام ها کرتسیز بالایی داره، یعنی دومپهن هست در واقع. حالا این نکته ای که میگه اینجا هم جالبه که میگه خود شاخص حتی از سهام های تکی هم کرتسیزش بیشتر توی داده های ماهانه. این ها چیزایی که از دادهای واقعی به تجربه به دست اومده. نکته دیگه ای که میگه میگه میانگین بازده های روزانه تقریبا نزدیک صفره. این معقول هم هست، به این معنی نیست که همیشه بازده روزانه صفره، یعنی اینکه بعضی وقتا مثبت بعضی وقتا منفیه، میانگینش مثلا در طول چندین سال نزدیک صفر، خیلی عدد کوچیکی. ولی برای بازدهای ماهانه کمی بیشتره. این هم جالبه چرا توجیهی نداره. بازده روزانهشون اکثرا روی یک هزارم روی یک سال. خود بازده روزانه ها که کم هست، ولی وقتی میانگین میگیری مثبت منفی ها همو ساده میکنه، خیلی کوچیکتر هم میشه. بایی به نهبرش قطعا بی ربط نیست دیگه، چون اونجا خیلی کمه، نزدیک به صفر. آره بله بی ربط نیست. نکته بعدی که میگه اینه که بازدهای ماهانه استاندارد دیویشنشون از بازدهای روزانه بیشتره. این نظرتون عجیبه یا طبیعیه؟ یعنی نوسانات ماهانه بیشتر از نوسانات روزانه است.
از جهت منطقیه دیگه، چون در طول روز خیلی غالبا نباید نوسانات شدید باشه. و نکته بعدی که میگه اینه که در بازده های روزانه میگه که شاخص بازار، شاخص ها معمولا میانگینی از سهام ها هست، شاخص های مختلف وجوده، مثلا شاخص بورس ما میانگین همه سهام های موجود در بازار به نسبت ارزش بازار و شرکت ها یه میانگین وزن داره. مثلا شاخص S&P 500 که خیلی معروفه توی بورس آمریکا، اون میانگین 500 شرکت برتر بورسیه در بورس آمریکا. انواع شاخص ها کشور ها شاخص های مختلف هن. اینجا میگه که شاخص های روزانه در واقع بازده روزانه شاخص ها استاندارد دیویشنش از سهام های تکی کمتره. این هم چیز معقولی و اصلا یکی از فلسفه های سرمایه گذاری توی شاخص ها اینه که ریسک کمتری داره دیگه، چون میانگینی از یه سری سهامه و در معرض ریسک یه تک سهم نیست. نکته دیگه ای که میگه اینه که اسکیونس خیلی مسئله جدی نیست برای بازدهای روزانه و ماهانه، یعنی اسکیونسش خیلی معنادار نیست، نمیشه گفت مثلا اسکیونس به طرز معناداری مثبته یا منفیه. من برداشت که میکنم اینه که مثلا اسکیونس تقریبا صفره. و نکته پایانی هم که میگه اینه که آمارهای توصیفی، یعنی همین میانگین و واریانس و اینها، اختلاف بین بازده ساده و بازده لوگاریتمیش خیلی قابل توجه نیست، یعنی بازده ساده و لوگاریتمی خیلی از نظر آماری تفاوت ایجاد نمیکنه. که گفتم دلیلش هم چیه؟ دلیلش هم اینه که اصولا بازده ها خیلی نزدیک به صفرن و با اون تقریب بس تیلوری که داشتیم بازده لوگاریتمی خیلی اختلافی با بازده عادی نداره. خب حالا اینو کار تجربه خوب در ذهن داشته باشه آدم وقتی میخواد در واقع بازده ها رو مدل کنه با متغیرهای تصادفی با توجه به این ویژگی های واقعی در واقع بازار بیاد این کار بکنه. خب من فکر میکنم که نکات مهم رو گفتیم. یه مقدمه بود بر بحث تایم سریز و حالا از جلسه بعد دیگه روش های تایم سریز رو یکی یکی بررسی میکنیم و با هم مقایسه خواهیم کرد. خب خسته نباشید.